روز آینه ای از عرش مقابل داری، شب ملائک به چراغانی محفل داری. در حجاز شب ما سوره قرآن بودی که فرود آمدی و پا به سر دل داری. هرچه دیدیم همه مرحمت دریا بود، نشنیدیم ز امواج که ساحل داری. گل احساس تو منزل به کویر قم داشت، ای که عمریست، ای که عمریست به جان همه منزل داری. بی سبب نیست اگر ناقه به وجد آمده است، یک چمن گل عوض پرده به محمل داری.